امیرعباس هویدا از اون شخصیت‌های عصر پهلویه که بعد از انقلاب برای مدت زیادی خیلی کسی ازش حرفی نمیزد. آدمی که از رکوردداران وزارت در تاریخ ایران، آدمی که قربانی انقلاب شد قبل از اینکه قربانی انقلابی ها بشه، به دستور شاه زندانی شد. شاه هنوز در قدرت بود که زندانیش کرد، بعد به عنوان بلندپایه‌ترین مقام حکومت افتاد دست انقلابیون و اینا کشتنش و دیگه خیلی خبری و سر و صدایی و سخنی دربارش نبود. دیگه انقدر خبر و جنگ و بحران و سر و صدا بود که کسی به هویدا فکر نکرد تا 20 سال بعد عباس میلانی کتاب معمای هویدا رو نوشت. من اون موقع این کتاب رو خوندم و سنم خیلی کم بود، ولی کتاب رو خوندم. به جز این که هویدا برام جالب بود، این یه شکل جدیدی از تاریخ خوندن و تاریخ گفتن بود که خیلی ازش خوشم آمد، تازه بود برام. بعدها درباره هویدا بیشتر خوندم، بیشتر دیدم، تو مصاحبه‌های تاریخ شفاهی دیدم آدم‌ها دربارش حرف زدن. چند سال پیش، 2 سال پیش فکر کنم، من و تو یک فیلمی پخش کرد 5 قسمتی به نام مستند هویدا. الان رو یوتیوب نیست، امیدوارم دوباره برگرده. توی اون مخصوصا یه سری فیلمای آرشیوی خیلی خوب بود، کمک میکرد یه چیز مستقیم بگیریم، یک درک مستقیم داشته باشیم از هویدا و اطرافیانش و داستانایی که آدما دربارش میگفتن. بعد شاید در جواب اون فیلم، نزدیکان فکری جمهوری اسلامی هم یه مستند ساختن دربارش، اونم بازی زاویه جدیدی توش داشت و همه اینا کم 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 یه چیزی رو برای من روشن کرد. من میدونم برای فهمیدن تاریخ ایران قرن 20، فهمیدن دوران هویدا کلیدیه. هویدا 13 سال صدر اعظم، 13 سال نخست وزیره و فهمیدن اون 13 سال و فهمیدن اون آدم امیرعباس هویدا بسیار مهمه، چون دوران نخست وزیری هویدا یکی از درخشانترین دوران اقتصادی تاریخ ایران مدرنه، بدون برو برگرد. واقعا چه قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب تکرار نشده. این تداوم رشد اقتصادی بالا و تورم پایین، این شکوفایی اقتصادی ایران در دهه 40 بی تکراره که البته دقیق که بشیم توش کسی نظرش عوض نمیشه، به خاطر اینکه اونی که شاه رو خیلی دوست داره میگه همه اینا هنر رهبری شاهه، اونی هم که میخواد بد بگه از شاه یا نمیخواد هیچ خوبی رو به شاه نسبت بده میگه شانسی بود یا میگه این کار دیگران بود و ربطی به شاه نداشت و اینا. من فکر میکنم که حیفه که این دعواهای بیفایده بیاد جلوی دید ما رو بگیره، چون اینا ممکن حتی نظر درست ببینیم چی شد، نفهمیم اینا کی بودن، بریم از اول بریم اون شمشیر آخر رو بخوایم بزنیم. جالبتر برای من اینه که ببینی اینا چطوری کار میکردن، این آدم‌ها از کجا اومده بودن، چی یاد گرفته بودن، چطوری تصمیم میگرفتن، چطوری مسئله حل کردن که تونستن این موفقیت‌ها رو به دست بیارن، چرا در اون موقعیت اونجا بودن. اینا سوالای جالبتریه. بر همین کار رو میخوایم با این شروع کنیم که بریم سراغ امیرعباس هویدا، بریم داستان این ابوالهول ایرانی رو کمی ببینیم، هم بفهمیم خودش کی بود شخصا، همین که به عنوان نماینده یک گروهی از ایرانیان امیدوار و مشتاق که سرنوشت خیلی تلخی داشتن داستانش رو ببینیم، کریر سیاسی، داستان حرفه‌ایش در سیاست رو، اینکه چطوری با دقت و تلاش و واقعا درست قدم به قدم پیش رفت و جلو رفت و خودش رو رسون به اون جایی که میخواست برسه، ولی در سیستمی مشکلدار به جایی رسید که سرنوشت محتومش شد همون تلخی ناامید کننده‌ای که واقعا نگاهش میکنی بهتاور آدم به فکر فرو میره وقتی کل مسیری رو که این آدم طی کرده میبینی. اون مستندی که گفتم من و تو داشت نصف قسمت آخرش تقریبا صحنه‌های دادگاه بود، طولانی صحنه‌های دادگاه نشسته بود و من اینطوری ندیده بودم دادگاه طولانی رو و تکان دهنده است. من ندیدم کسی اون صحنه‌ها رو نشسته باشه پای تلویزیون دیده باشه و تو ذهنش نمونده باشه، تو ذهنش کلی لامپ روشن نشده باشه از جوابهای زیاد درباره جامعه ایران در 57، درباره انقلاب ایران و البته کلی پرسش‌های تازه. اگر دادگاه قربانی میخواد که بنده تسلیمم، هر تصمیمی بگیرید که بنده عرضی ندارم. خیلی هیچ چیزی مثل اون مواجهه بیواسطه با خود فیلم اتفاق واقعا سوال ایجاد نمیکنه و ذهن آدم رو باز نمیکنه.
تو این ویدیو میخوایم ببینیم امیرعباس هویدا کی بود، کی بود، از کجا آمده بود، چی شد که شد از طولانی‌ترین نخست وزیرای تاریخ ایران و شاه ایران در چه اوضاعی و در چه حالی بودن که وسط این همه نخست وزیر چند ماهه و 2 ساله و 3 ساله و اینا تونستن یه نخست وزیر داشته باشن که 13 سال بشینه روی صندلی، بشه از رکوردداران ریاست قوه مجریه در کل تاریخ ایران. داستان امیرعباس هویدا و ایران رو ببینیم تا جایی که در وزارت به هم میرسن. هویدا سال 1297 به دنیا آمد. 1919 سال قرارداد بدنام 1919 در تهران بعد از جنگ جهانی اول، در تهرانی که قاجاریه توش به نفسهای آخر افتاده. ایران در یکی از سیاه‌ترین دوره‌های قرن 20 حداقل داره زندگی میکنه. از یه طرف مریضی و وبا و آنفولانزای اسپانیایی و قحطی و کثافت و آب آلوده و سیستم بهداشتی که نیست و امکان درمانی داغون و از اون طرف مردم معتاد. 10% جمعیت تهران تریاکی هن. از یه طرف مریضی میکشه، از یه طرف گرسنگی میکشه، از یه طرف قحطی میکشه. کشور در اشغاله، کشوری که وضعش رو یه خورده توی این ویدیوها دیدیم، خودش در اشغاله. غربش تا قزوین داره هی دست به دست میشه بین طرفای درگیر جنگ. شاهش با چمدونای بسته تهرانه، یه دولت کرمانشاه داره، کلی آدم داره در فکر کودتا. روسیه تزاری بعد از انقلاب بولشویکی شهرش از ایران کم شده موقتاً. انگلیس طمع کرده به قراردادی که باهاش در واقع ایران رو مستعمره کنه بدون اینکه هزینه‌های استعمارش رو بده. همه منافع احتمالی رو بگیره بدون هیچ هزینه و ریسکی. همه بدیهای قیمومیت رو داره استعمار، نه همه بدیهای قیمومیت رو داره برای ایران بدون اینکه مسئولیت و خرجش رو بذاره رو دست انگلیس. قرارداد 1919 در همون سال تولد هویدا مطرح میشه در ایران و البته همون سالی که توش شاه هم متولد میشه. شاه و هویدا در یک سال به دنیا آمدن، در چنین ایرانی به دنیا آمدن، ایرانی در آستانه فروپاشی که هر گوشش یک کسی پرچم بلند کرده، در ایرانی که از نظر بعضی آماده بود برای بوناپارتیسم، آماده بود برای قیصرگرایی، جنگ فرسایشی نیروهای متضاد، فرسودگی مردم، زمین آماده برای اینکه یک رهبر قدرتمندی بیاد بیرون و بگه من آمدم که جمعش کنم، من آمدم که ثبات بیارم. همینطوری هم میشه 2 سال بعد از تولد هویداست که رضاخان سردار سپاه و سید ضیا طباطبایی کودتا میکنن، میان توی قدرت و در چنین ایرانی با این همه بدبختی امیرعباس هویدا به دنیا میاد و کودکی به نسبت خیلی خوبی هم داره. یعنی من اینطوری بهش نگاه کردم، خیلی هم فکر کردم که اینو اینطوری بگم، به نظرم درسته. اگه بگیم اون سال 700,000 نفر در ایران به دنیا آمدن تخمینی، در اون روستاها و شهرها و عشایر و تو اون قحطی‌ها و بیماری‌ها و بیکاری و فقر و همه اینها، بعد ببینیم که هویدا توی چه خانواده به دنیا اومد. من میگم امیرعباس هویدا یکی از خوشبخت‌ترین بچه‌های ایرانی متولد 1919. توی خانواده به دنیا اومده که باباش شغل اداری داره، مادرش سواد داره و اینا هر دوتا اون روزگار کمیابه. خانواده کم جمعیتی، دستشون به امکانات میرسه، برخوردارن، از نسل اول کارمندای ایرانی هستن، یه حد قابل قبولی از پایداری مالی، ثبات مالی و سلامتی دارن. بعد خانواده فقط ایرانی از نظر فرهنگی و آموزشی خانواده‌ای که عقلش میرسه امکانات فراهم میکنه برای بچه‌اش. خود خانواده محیط فرهنگی داره، اهل کتاب و خوندن و موسیقی و درس و تشویق به کنجکاوی و یاد گرفتن و اینا نرم جامعه ایران اون موقع نیست، اصلا نیست، ولی در خانواده هویدا اینطوری هست. خانواده‌ای که پدر مادرش هر دو مذهبی هن. مادرش مسلمونه، پدرش بهاییه و این بهایی بودن تا امروز یکی از موضوعاتی که برای خیلی مهمه. بهایی بودن پدر هویدا، مخصوصا انقلابی‌های شیعه مخالف هویدا، خیلی این قصه براشون برجسته است. هویدا هرچند خودش واقعا تا آخر عمر هیچ نشانه‌ای هیچ جا نیست که چیز مذهبی وجود داشته باشه توش، نه خودش نه برادرش فریدون، هیچ کدوم.
ولی پدر مادرش علمای مذهبی بودن. درست‌تر اینه که پدرش بگیم یک زمانی بهایی بود، چون به نظر میرسه طرد شده بود. دوره‌ای بهایی بود، در یه اختلافی به نظر میرسه که ایشون طرد میشه. الان اینطوری که روایت رسمی بهایی ها میگن اینه که ایشون بهایی نمرد، بر آیین بهاییت نمرد. حالا اینکه باورش چی بود و مثلا اعتقاداتش چی بود اینا اونقدر مهم نیست. مهمتر اینه که جزء جامعه بهایی حساب نمیشد وقتی که مرد. این به نظر من مهمتره، چون دین حالا به جز اعتقادات و اینا مناسک هم هست و یه جاهای کمتر و بیشتر کامیونیتی هم هست. کامیونیتی یک جامعه‌ای هم هست و این یه جاهایی مهمتر میشه وقتی داریم زندگی یک دولت مردی رو بررسی میکنیم که حالا میبینیم چقدر همین کامیونیتی ها و جمع ها و شبکه ها و ارتباطات و آدم شناختن ها اینا براش مهم بوده از اول. این نکته برجسته خود جای صحبت داره. پدر هویدا شغلش رو که میگیم کارمند بود، تو وزارت خارجه کار میکرد، به کمک همون جامعه بهایی به سفارش عبدالبها اگر اشتباه نکنم شغل اولش گرفته بود اصلا تو وزارت خارجه. آدم روشنفکری بود، مرد سنتی بود، خیلی سختگیر و خیلی جدی و اینا، زبان میدونست، کتاب خون بود، بالای طبقه متوسط، در آستانه ورود به طبقه اشراف مسامحتاً اونجا جایگاه خودش و خانوادش رو پوزیشن کرده بود، پیدا کرده بود، ولی کمک زیادی گرفته بود از همون جامعه بهایی. خود هویدا هم در تمام اون دوره رشدش حداقل داره خودش رو به کامیونیتی های مختلف، به آدم های مهم و مؤثر میرسونه و وصل میکنه که بره جلو. در تمام زندگیش اینو میبینیم. جلوتر میبینیم داستان فراماسونی رفتنش رو، انجمن ترقی رو، حلقه های روشنفکری با هدایت و دیگران و اینا رو. حالا اگه اون قصه دینش و فراماسونری و اینکه توش چه اتفاقی میفته رو یه دقیقه فراموش کنیم، محتواشو فراموش کنیم، بیایم فرمشو ببینیم، اینا یه سری کلاب هستن، اینا یک سری کلابن، یک سری باشگاه، یک سری جمع‌هایی هستن با دایره‌های اثرگذاری مختلف و متنوع. اینطوری که نگاه بکنیم میبینیم که هویدا آدم جالبیه. هویدا مهارت‌های شخصیتی و زندگی اجتماعیش با این جمعایی که توش میرفت و میاد شکل میگیره و معنی پیدا میکنه. پدرش آدمیه کارمند، روشنفکر، دنیا دیده، زبان بلد، مترجم، اهل ادبیات، نسل دوم بهایی، به کمک همون کامیونیتی و جامعه بهایی کار گرفته در وزارت خارجه، بعد رفته سوریه، رفته بیروت. هویدا هم با کامیونیتی های مختلفی که توش هست، از جمله آدمایی که با پدرش آشنا بودن و توی وزارت خارجه همکارش بودن، بعدن توی گروه ها و کامیونیتی های مختلف و آدمای دیگری که خودش میره میشناسه و اینا هی کار میگیره، هی رشد میکنه، هی بالا و بالا و بالاتر میره. پدرش چیکار بود؟ گفتیم وزارت خارجه و دیپلمات و اینا، سوریه و بیروت. دیپلمات میشه پدر هویدا، انگار یه مدتی امیرالحاج میشه، سرپرست حجاج ایرانی در عربستان فکر کنم میشه، که جالب دیگه یه کسی که روزگاری حداقل بهایی بوده میشه امیرالحاج ایرانی‌ها در عربستان. این مستنده که میگم نزدیکان فکری جمهوری اسلامی ساختن، اینا میگن که این اونجا میرفت تبلیغ بهاییت و اینا میکرد، عربستان شاکی شده بود. من اینا واقعا اینا جای دیگه براش هیچ سندی براش ندیدم، اونجا هم سندی نمیگفتن براش، ولی با کار پدرش همراه با بقیه خانواده اینا از ایران میرن بیروت، میرن به شامات به زبان اون موقع، در حالی که هویدا 2 سالشه. یعنی هویدا از 2 سالگی دیگه ایران نیست، میره بیروت، اونجا میره مدرسه فرانسویا. بیروت بین جنگ جهانی اول و دوم، هنوز کشور لبنان که نداشتیم تا جنگ جهانی اول، اینا همه تو عثمانی بودن. عثمانی در جنگ جهانی اول شرکت کرد همراه آلمان، شکست خورد، فرو پاشید. از میراثش که میدونیم تقسیم شد بین انگلستان و فرانسه و اینا، دمشق و بیروت رسید به فرانسه و هویدا هم با پدرش یعنی خانواده هویدا هم رفتن بیروت، یک شهر بین المللی که میخواد حالا بعدن بشه پاریس خاورمیانه. میره بیروت و اونجا میره مدرسه و شخصیتش اصلا تا یه حد زیادی اونجا شکل میگیره، توی محیطی رشد میکنه که توش کنجکاوی فکری هست، توی خونشون هست، میل به خوندن، تشویق به یاد گرفتن، به شناختن. باباش اصرار که حالا مدرسه فرانسویه و تو خونه فارسی و اینا، ولی باباش اصرار که عربی یاد بگیرین. خانوادگی به دنیا کنجکاوی دارن. خیلی میگم این
یک چیز خیلی پیشرو و رفتار خیلی مترقی برای اون موقع. داریم درباره ایرانی صحبت میکنیم مال این دوره داغون، مال ایران قبل از رضا شاه و ایرانی که داره تربیت میشه این شکلی، شخصیتش داره شکل میگیره این شکلی، با کنجکاوی، با چیز یاد گرفتن و خیلی چیزایی که تا آخر عمر باهاش هست. حالا میبینیم روابط عمومی فوق‌العاده بالا، حیرت انگیز بالا، مهارتی عجیب در ارتباط گرفتن با آدما، رابطه ساختن با آدما، همه جورا، خیلی جورای مختلفی از آدم، با روشنفکرا، با سیاستمدارای خارجی. بعدن میبینی با توده مردم، با جامعه ایران، از اون طرف با شاه، تنظیم رابطه با شاه. اینا یک کسی که همه این رابطه ها رو درست تونسته بسازه و تنظیم کنه و اداره کنه چند سال، اینا همش نشان از یک هوش اجتماعی و مهارت‌های اجتماعی خیلی بالایی داره که لابد ردش رو باید یک بخشی در همین تربیت کودکی و نوجوانیش دید. بر همین این دوره به نظر من خیلی مهمه در هویدا. حداقل 17 سالش هم که هست پدرش میمیره. حالا رابطه خیلی خاص و نزدیکی نداشتن راستش که بگیم مثلا خیلی روش اثر میگذاره، خیلی پدر جدی و خشک و مرد قدیمی و احساسات نشون نده و اینایی بوده، ولی خب منبع درآمد خانواده هم بوده و حالا مورد سیستم بازنشستگی و اینا هم که نیست. ایشون که میمیره درآمد خانواده قطع میشه. مادر هویدا شروع میکنه کار کردن. مادر هویدا آدم خیلی جالبیه، خودش نسب قجری داشته. مادر هویدا همسر سابق امیرکبیره. مادر هویدا زن اول امیرکبیره. داریم درباره کسی صحبت میکنیم بزرگ شده دوران قاجارها. مادر بزرگ هویدا خانم عزت‌الدوله بچه که بود به فرمان برادر بزرگش ناصرالدین شاه شده بود زن امیرکبیر. بعدم که شاه امیرکبیر رو کشته بود ایشون رفته بود 3 بار ازدواج کرده بود. بعضی از اون شوهراش رو هم خودش معتقد بود که داداشش کشته، ناصرالدین شاه کشته. از ازدواج آخرش دختری داشت که اون دختر مادر امیر عباس هویدا شد. هویدا در خانواده بزرگ شد که از نظر نگاه به زن و نقش زن و اینا هم باز خیلی از متوسط جامعه اون روز ایران بروزتر و متجددتر و پیشروتر هستند. مادر هویدا زنی بود روشنفکر، اهل هنر، گیتار بزنه، خواهرش پیانو بزنه، این خاله هویدا پیانو بزنه. اینا میبینید داریم درباره دوباره یادمون بیاد خانواده ایرانی اوایل قرن 20 صحبت میکنیم. و البته یادآوری همین زن در همین خانواده که میگیم چقدر پیشرو فلان فلان، همینو باباش در 15 سالگی شوهرش داده بود به مردی که 40 سالش بود و تا اون موقع هم ندیده بودتش. یعنی بخت زن روشنفکر و اهل هنر و پیشرو 100 سال پیش ایرانی هم این بود. مادر هویدا اینطوری ازدواج کرده بود و بعدم که پدرش مرد حال زندگی یه مقداری سخت‌تر شد نسبت به اون چیزی که قبلا بود، ولی خیلی تلاش کرد این مادر و کار کرد که اینا چون خیلی دوست داشتن بمونن همونجا لبنان، بتونن بمونن. حالا اتاق اجاره بده به دانشجوها، کار کنه، یه درآمدی کمتر از قبل هر طور شده، بچه ها رو اونجا با همون سیستم ادامه بده به بزرگ کردن. رابطه هویدا با مادرش خیلی رابطه نزدیکی میشه. تا آخرین روزهای زندگیش هم با مادرش داره زندگی میکنه. هر وقت هم هویدا یه کاری میخواست نکنه یا یه جایی میخواست نره، مادرش رو بهانه میکرد و بهانه پذیرفته شده ای هم بود. میگفت نه خب نه دیگه باید پیش مامانش باشه. مادرم یه انسانی است که من خیلی بهش احترام میذارم و در زندگی من خیلی مؤثر بود، چون من پدرمو در این موقع از دست دادم که هنوز خیلی جوان بودم، بچه بودم. میمونن ولی اون موقع اونجا بیروت، اونجا بزرگ میشن با یک ترکیبی از فرهنگ ایرانی و فرانسوی و آشنایی با فرهنگ‌های بین المللی و انگلیسی و عربی و البته از همون موقع فارسی زبان اولی نیست که هویدا بهش چیز بخونه یا بنویسه یا به احتمال زیاد صحبت بکنه. حتی بیشتر ورودی و خروجیش به فرانسه است و به انگلیسی بعدش و به عربی. آدمی دلبسته فرهنگ اروپایی. امیر عباس هویدا خیلی قبل از اینکه بره اروپایی شده بود و بعد رفت اروپا. چطوری رفت؟ از ساحل شرقی مدیترانه از بیروت سوار کشتی شد، رفت به ساحل غربی، در مارسی پیاده شد، از اونجا رفت به سمت پاریسی که سالها آرزوی دیدنشو داشت.
و از اینجا دیگه رفت اروپا. یه سال البته رفت لندن مثلا یه خورده واحد تکمیل کرد و انگلیسیش بهتر شد و اینا. بعد اومد بره پاریس، بره دانشگاه که خورد به دوره‌ای که رابطه ایران و فرانسه قطع شده بود، نتونست بره دانشگاه. رابطه سر چی قطع شده بود؟ یه روزنامه فرانسوی یه کاریکاتور کشیده بود، رضا شاه بهش برخورده بود، رابطه ایران و فرانسه قطع شده بود. اینم با این همه عشق پاریس و انتظار پاریس و اینا به پاریس نرسید، مجبور شد بره بروکسل، اونجا مثلا علوم سیاسی بخونه. واسه کسی که به عشق پاریس این همه سالها اومده بود و اینا خورده حالگیری بود، ولی نذاش خیلی بهش بد بگذره. یه جوری ردیف کرد که هی بین پاریس و بروکسل بره بیاد. بروکسل تنها بود درس میخوند، پاریس بهتر بود وضعش و اینطوری خلاصه درسش رو خوند و تمام کرد. داریم میرسیم به سالهای دیگه قبل از شروع جنگ جهانی دوم. سالهایی که وضع دنیا چطوریه، یه زوم اوت بکنیم بیایم نقشه دنیا رو ببینیم که اصلا تو چه دنیایی هستیم. سال مثلا 1936 رو بگیریم. در ایران خب پادشاهی پهلوی شروع شده، رضا شاه پادشاهه. بلژیکی که هویدا توش داره درس میخونه هی داره بیشتر و بیشتر نگران آلمان نازی میشه. آلمانی که توش هیتلر آمده بالا، چانسلر شده، بعد پیشوا شده، قدرت رو متمرکز کرده دست خودش، توسعه نظامی رو خیلی پرشتاب کرده، راینلند رو نظامی کرده و یه اتفاقایی داره میفته که اینا دژاووی سالهای قبل از جنگ جهانی اوله واسه اروپایی‌ها. اون طرفتر در ایتالیا هم موسولینی تو همون مسیره، در اسپانیا هم جنگ داخلی شروع شده، انگلستان و فرانسه هم اوضاع اقتصادی خراب، از رکود بزرگ هنوز در نیامدن و این ناآرامی های یا پتانسیل ناآرامی سیاسی در اروپا اونها رو هم داره شاخکاشون رو بسیار تیز میکنه و نگرانشون میکنه. یک همچین وضعی داره اروپا. در آمریکا روزولت رئیس جمهوره، اون نیو دیل رو، سیاست‌های جدید رو اجرا کرده که تعریف کردیم چطوری اصلا سیاست آمریکا و جامعه آمریکایی مقداری عوض کرد و اینطوری داره آمریکا از رکود بزرگ در میاد. آفریقا هنوز بخش بزرگیش در استعمار همین انگلیس و فرانسه و بلژیک و ایناست. استقلال هنوز خیلی اتفاق نیفتاده توی کشورهای آفریقایی. در آسیا هم چین تو جنگ داخلیه بین ملیگراها و کمونیستای مائو جنگ. سطح تنششون هم با ژاپن داره هی میره بالاتر. ژاپن نظامی شده، گنده شده، داره آماده میشه که بیاد آسیا رو از اون طرف بگیره. ایران هم که گفتیم دیگه وسط دوره رضا شاهیم، چند سال بسیار مؤثر و موفقی داشته در مسیر توسعه ایران و تقریبا سر اون پیچ نزدیک اون نقطه‌ای که از اون به بعدش سمت منفی کارنامه رضا شاه بیشتر میشه وزنش و دوران استبدادش نزدیک داریم میشیم. توی این زمان امیرعباس هویدا در بروکسل برای علوم سیاسی میخونه و همونجاست تا جنگ شروع میشه. اول بلژیک، بعدم فرانسه اشغال میشن و هویدا هم تصمیم میگیره که برگرده ایران، یعنی از کشوری در اشغال آلمان نازی بیاد به کشوری که حالا دیگه اون موقع اشغال شده توسط دشمنان آلمان نازی، یعنی انگلستان و روسیه. از اون ور دنیا بیاد به این ور دنیا، از اون سمت جنگ بیاد به این سمت جنگ. حالا البته میگیم پاریس اشغالی، تصویری میاره شاید واقعا خطا باشه. زندگی هویدا اونجا تحت اشغال اینا نیست. روحی اذیت هست که پاریس محبوبش در اشغاله، ولی بهش بد نمیگذره، به خاطر اینکه هویدا میره پاریس. اونجا دایش کنسول ایران، شوهر خالش سفیر بوده قبلا اونجا. کلا حواسمون باشه هویدا مثلا تو خانواده های میگیم اشراف و اینا نیست، ولی دور از خانواده های قدرتمندم نیست. یه گزارش معروفی بود در قرن 20 CIA داده بود مثلا از وضعیت ایران، خانواده ها و وضعیت سیاسی ایران. اینا میگفتش که در سطح ملی همه مواضع قدرت رو نگاه کنی، همه پستای مهم رو نگاه کنی، دست 40 تا خانواده است. 40 تا خانواده همه شغلای مهم دستشون. در سطح محلی هم اگه بخوای اضافه کنی 200 تا خانواده میشن کلا. هویدا هم خانواده‌اش در حاشیه همینا هستن، برای همین فرصت در طول زندگی برایش زیاد مهیا میشه. وصله خودش حالا واقعا ژن خوب و اینا نیست مستقیم، ولی وصل هست. بعد این دایش که اونجا کنسوله، حالا ارتباطات اداری با تهران قطع شده از وقتی که فرانسه اشغال شده، ولی
خب این داعش بالاخره هست و پاریس و اتفاقا با نازی های اشغالگر هم رابطه خوبی برقرار کرده، مهمونی های آنچنانی بده و کانال بزنه، با این وصل بشه با اون وصل بشه و تو اروپایی که یهودی گیری شروع شده این کمک میکنه به یهودی های ایرانی و بعضا غیر ایرانی پاسپورتی بده که اینا بتونن فرار کنن از دست آلمانا. یه مذاکره جالبی داره ایران با آلمان نازی در این راستا که یهودیای ایرانی مال قوم یهود نیستن، اینا چندین قرن ایرانی هستن، از ملت ایرانن، از ملت یهود نیستن، اصلا اینا موسوی هستن. کاری به این که درسته و غلط ریشش نداریم، ولی میشه یه وسیله‌ای برای نجات دادن یک تعدادی که اصلا یه تعدادشون هم ایرانی هم نیستن ولی پاسپورت و اینطوری میگیرن و نجات پیدا میکنن. خلاصه دفتر کنسولی ایران در پاریس هست، مهمونیاش برقراره، هویدا هم یه پاش اونجاست و زندگی که داره اینه. میگیم فرانسه در حال اشغال، اینطوری نیست که مثلا بگیم توی زیرزمینی جمع شدن اینا، نه، واقعا زندگی خیلی بدی هم اونجا داره نمیکنه. ما برنامه‌مون این نیست که فقط اتفاقات رو تون بگیم چی شد. یه خورده می‌خوایم سر حوصله به تاریخ نگاه بکنیم. اینجا می‌خوایم ببینیم که حالا گفتیم این آدم اروپاست و این کارا رو داره میکنه و اینا، با چه مهارت‌هایی داره پرورونده میشه از حالا محیط خانوادگی و کنجکاوی‌های فرهنگی و زندگی متنوع و اینا گفتیم، تا حالا که خودش داره تصمیم میگیره و اینا مشخصه این آدم داره آماده میکنه خودشو برای یک آینده. برای چه آینده‌ای؟ ابتدای دهه 20 خورشیدی هستیم. هویدا تقریباً 20 سالشه. داره میشه یک ایرانی جوونی که از بچگی و نوجوانی تو محیط‌های بین‌المللی بزرگ شده، به جز فارسی، فرانسه و انگلیسی و عربی رو خیلی خوب میدونه. شوية دي مصرية لا بتحكي عربي. Toute l'histoire de l'Iran et de la France est گفتم فارسی که حرف میزنه تا آخر عمرش هم نشون میده که این آدم حداقل یه جاهایی داره به زبان دیگری هم فکر میکنه. مکالمات خصوصی و دوستانش هم حتی با خیلی از دوستاش و همکارای ایرانی بعدش به فرانسه است و به نظرم این تاکید روی زبان مهمه، نه اینکه زبانو میفهمید و اینا، درباره تسلط و فلوئنسی توی زبانهای دیگه داریم صحبت میکنیم. خیلی امتیازه، البته طبیعتاً خیلی امتیازه، ولی برای سیاستمدار ایرانی اون موقع همش هم مزیت نیست، یا همش هم مزیتی که به نظر میرسه فقط نیست. یه جور دیگه بذار نگاه کنیم. فارسی که هویدا صحبت میکنه یه فارسی تازه‌ایه برای سیاستمدارای ایرانی. فارسی غنی نیست، اصطلاحاً فاخر نیست، با ادبیات فارسی مثلا خیلی ارتباط داشته و اینا. این خیلی خودشون نشون میده، خیلی متفاوته از فارسی که سیاستمدار معمول اون موقع صحبت میکنه. اینم یه ویژگی کنار همون مهارت و تسلطش به بقیه زبون‌ها، به اینم باید دقت بکنیم. همه اینا با هم ازش یک شخصیتی میسازه با توانایی‌های کم نظیر، آدمی که عادت داره و خیلی براش راحتی که از یک زبانی بره روی زبان دیگری، بین فرهنگ‌های مختلف خودش رو راحت پیدا کنه، اصطلاحاً گلوبال سیتیزن، کازموپولیتن، جهان وطن به این معنی. همون دوره‌ها آدم‌های دیگری هم ولی هستن، ایرانیای دیگری هم هستن سنی همون دوروبر که اونا هم کمتر و بیشتر دارن همینطوری آماده میشن و آماده میکنن خودشونو برای ایران آینده. برجسته تر از همشون ولیعهد، چون اینا گفتیم شاه و هویدا تقریبا همسن بودن و نهایتا هم تو 40 سالگی به هم میرسن که هویدا میاد وزیر میشه و اینا. اون موقعی که 20 سالشونه، هویدا بلژیکه، شاه تازه از سوئیس برگشته ایران و خیلی زودم پادشاه میشه. 20 سال پادشاهی میکنه تا قبل از اینکه هویدا وارد قدرت بشه توی اون ساعت. تو این 20 سال دهه 20 و 30 هویدا داره اروپا درس میخونه و میچرخه و دنیا رو میشناسه و آدم میشناسه و شبکه سازی میکنه و از این جور کارا. اعزام دانشجو زمان رضا شاه شروع شده، ولی هنوز ایرانیایی که با اروپا آشنایی دست اول داشته باشن کمن. این اروپا رو دیدن و آشنا بودن اینا واقعا یه داستانیه در فرهنگ ما دیگه. یه قرنهایی که خب اصلا بیخبریه، یعنی نه ایرانی‌ها واقعا خبر دارن نه خیلی اینور از اونور، اصلا این وقت خیلی خبری هست که مثلا بخوان خبر داشته باشن و اینا. یه دوره‌ایش حتی از زمان صفوی یک سفرایی شروع میکنن رفتن که اینا به قول عباس میلانی میگه یه حال اینو دارن که ما از مرکز جهان آمدیم و ما خودمون بهتریم و از این یه همچین نگاهی داره. دوره قاجار که میرسه دوره افتادن فک مسافراست، عصر حیرته به یک معنی. فاصله زیاد شده و این دیگه به چشم میاد. هر کی از ایران میره اروپا برمیاره داره حیرت نامه مینویسه که تو این ویدیو گفتیم چطوری همه اینا زمینه یه سری ایده های مشروطه شد بعدن.
میلانی میگه حالا توی دوره جدید یه فاز تازه تری اومده بود، ایرانیایی داشتن میرفتن اروپا و اینا کسایی بودن که تا همچین اون رویی ترین لایه از تمدن اروپایی رو میدیدن، هر چی فرهنگ ایرانی و زبان فارسی و اینایی داشتن و بلد بودن ازش متنفر میشدن و راه رهایی رو در این میدیدن که ما از ناخن پا تا فرق سر اروپایی بشیم. میگه اینا فکلی بهشون میگیم و هویدا اینطوری نبود. من الان اگه به من بگن که بهترین زیباترین شهر دنیا رو برید اونجا زندگی کنید، علاقه ندارم، ترجیح میدم در همین ایران زندگی کنم. هویدا اولا که آشناییش با تاریخ و فرهنگ اروپا سطحی نبود، واقعا خوب بود. بعدم ما نشانه‌ای نداریم که بگیم مثلا خیلی از فرهنگ و هویت ایرانی گریزان بود یا ضدش بود، یعنی به اون معنایی که میلانی میگه فکلی نبود. فکل هم که اصلا امکاناتشو نداشت، ولی یه وایب فکلی داشت. بعدن که نخست وزیر میشه این تیپ اروپایی روشنفکری داره، سبک زندگی و فکریش هم خیلی نزدیک به تیپ روشنفکری اون زمان. رو خوشپوشی و ایناش هم هست. اینا رو حالا تو دوران نخست وزیریش بهش میرسیم. تو اون دوره هویدا بین بروکسل و پاریس و اینا داره میره. ایران اشغال میشه، رضا شاه تبعید میشه، محمد رضا شاه به قدرت میرسه. یه سال بعدم هویدا میاد ایران. آدمی که گفتیم چقدر معاشرتی و پاتوق و این صحبت هاست. از جوانی هم تو اروپا کافه و رفیق بازی و شبکه درست کنیم و ایران هم میاد همین داستانو حفظش میکنه. یه دوره‌های روشنفکری هست تو ایران دهه 20 و 30، صادق هدایت و صادق چوبک و پرویز ناتل خانلری و روشنفکرایی که مشهورن به روشنفکرهای کافه نشین. اینا مرکزشن، چند تا کافه هم تو تهران پاتوق ایناست. هویدا خیلی زود قاطی اینها میشه، با خانلری دوست میشه، با هدایت دوست میشه، با چوبک خیلی زیاد دوست میشه، نامه‌نگاریش با اینا ادامه داره. با بعضی آدمای مشهورتر چپ، احسان طبری و ایرج اسکندری و اینا نشست و برخاست داره. و آدمی که خودش هم اهل مطالعه است، فقط این نیست که بگیم آدما رو میره میبینه و میشنوه و مثلا گپ و گفت و اینطوری نیست. آدمی که حرف داره برای زدن با این آدما. یه چیز جالب بگم، باز هویدا تندخوانی یاد گرفته بود و این خیلی مهمه. الان ممکنه مثلا برای ما خیلی چیز مهمی هم نباشه دیگه، ولی با این اون موقع میتونست خیلی سریع خیلی زیاد بخونه. کمتر شخصی من دیدم در عمرم که اینقدر کتاب بخونه که هویدا کتاب میخورد. یعنی اون خوندن، تکنیک خواندن سریعم یاد گرفته بود. چیزی که من مثلا 1 ساعته میخوندم ایشون در ظرف 10 دقیقه این اون متن رو میخوند. و این خب 100 سال پیش خیلی مهمتر از امروز بود. 100 سال پیشی که یوتیوب نیست که سرعتشو 2 برابر کنی، پادکست نیست که هر جای میری بتونی گوش بدی، بتونی اطلاعات زیادی رو خیلی سریع بگیری، مروری متوجه بشی، رانندگی میکنی تاریخ فرانسه گوش بدی، غذا میخوری تاریخ ایران ببینی. این کنجکاوی‌های غیر عمیق رو هم داشته باشی، حتما باید بشینی کتاب برداری و اون موقع دیگه کار دیگری نکنی و همه حواستو بدی به خوندن کتاب. اینه که خوندن مهارت مهمیه. یه کسی که بتونه تند بخونه، خب خیلی اطلاعاتی که میتونه بگیره بیشتر میشه. حالا اینکه حالا چی دریافت میکنه و باهاش چی کار میکنه اینا مسئله دیگری، ولی خود این مهارت خیلی مهمه و هویدا اینو داره و ازش هم خوب استفاده میکنه. همه میگن هویدا خیلی میخوند و خیلی متنوع میخوند. به خدای بزرگ قسم میخورم که من اهل کتاب هستم و یکی از دردهای بزرگ اینجا بر اینه که کتاب به دست نمیارم. هرچی هم سعی میکنم که بتونم بیشتر کتاب به دست بیارم، نشد جناب خلخالی که این کتاب ها برسه به دستم که هنوزم نیومده. بعد یه خود روشنفکر عجیبی هم هست برای اون موقع ایران. هویدا به عنوان آدم روشنفکر شناخته شده میشه. قبل از اینکه سیاستمدار بشه روشنفکر تراز اول نیست، ولی تو اون دنیا زندگی میکنه و نفس میکشه و اینا. یعنی چه آدم عجیبی بود. یعنی آدمای اهل فکر مثلا ایران اون موقع رو نگاه کنین، مخصوصا اینایی که دیگه تو حکومت نبودن، اینا خب عمدتاً چپ بودن. یعنی همونطور که فضای روشنفکری اروپا هم بود. تو ایران حالا اون عده‌ای که چپ نبودن دیگه مذهبی بودن احتمالاً دیگه. ولی هویدا یه جور روشنفکری بود که خب اساساً آدم مذهبی نبود، اصلا مطلقاً به نظر میرسه ارتباطی با آسمان نداشت. حالا عباس میلانی میگه هیچ تظاهری هم به دیانت نداشت. به نظرم تا یه جایی درسته، ولی وقتی تو حکومت بود دیگه شاید هم برای دفع اون شایعه‌های بهاییگری و اینا حج بره و لباس احرام بپوشه و جلو دوربین نماز بخونه و از این برنامه‌های تبلیغاتی هم زیاد داشت. این تظاهرات مذهبی هم اون موقع داشت، ولی اعتقاد مذهبی به هر حال نداشت و از اون ور چپ هم نبود. این یه موقعیت خاصیه. فقط هویدا نیست که اینطوریه
ولی از همون همنشینان و دوستان قبل از ورود به سیاستش هم که نگاه کنه، اون چوبک و هدایت و اینا هم میخوره آدمای اینطورین و نشون میده که هویدا من نظر فکری کجاست و اونجا جای جالبیه و آدمای کمی اونجا هستن در ایران اون موقع. چند سال ایرانه، یک سابقه اداری دست و پا میکنه و میره نظام هم خدمت نظام سربازی هم میکنه و کلی هم دوست و آشنا پیدا میکنه و خلاصه از همه نظر خودشو آماده میکنه برای نقشی که بعداً میخواد بر عهده بگیره. یعنی تاریخو اگه از ته به سر بریم بخونیم ببینیم هویدا چطوری خودشو مرحله به مرحله آماده کرد، نزدیک کرد به قدرت. اینا همه قدمای مهمی هستن در رزومه ساختنش و بسیار بسیار هوشمندانه هستن. چون آدمی که شبکه دوستاش رو، آدمایی که ازشون ورودی میگه شبکه دوستاش، میگم نه که مثلا فکر کنیم منفعت طلبانه میره برای اینکه یه چیزی بشه با این آدمای زیادی رو میبینه و از اینا ورودی میگیره و باهاشون ارتباط داره و خودشو میسازه و همنشینی میکنه با اینا و اینا همه آدمای اهل قدرت نیستن. از نظر فکری و ادبی خودشو سرحال و ذهنشو سرپنجه نگه میداره. تمام این مدت با روشنفکرها در رابطه است، با گروه‌های نزدیکتر به سیاست هم در رابطه است. گفتم سربازی هم میره، همزمان میره وزارت خارجه هم شروع میکنه کار کردن. سربازی رفتنش هم بازی داستان عجیبیه، چون اینم اصلا سربازی رفتن هویدا واقعا به هیچ چیز دیگرش نمیاد. من تنها توضیحی که براش میتونم پیدا کنم اینه که با برنامه داره کاراشو میکنه. خیلی هوشمندانه و صادقانه به نظرم خودش هم میگفت توی مصاحبه‌ای که اصلا پوشیدن یونیفرم میگفت احساس خوبی به من میده، احساس غرور به آدم میده. بعد میگفت مثلا چون سرباز که میشی میری آدم‌هایی از جاهای مختلف ایران رو میبینی، من آدم‌های از جاهای گوناگون ایران دیدم و شناختم و اینا. اینم به نظرم حرف درست و جالبیه، مخصوصا حواسمون باشه سالهای زیادی از زندگیش رو هویدا ایران هم نبوده و میخواد توی ایران کار بکنه و این براش قطعاً تجربه خیلی مهم و خوبیه. تجربه مثل سربازی اونایی که رفتن میدونن اینطوری هست، خیلی چیز مشکل دار و پر آسیب و اینایی هست، ولی یه آدم‌هایی رو از جاهای مختلف می‌بینی که ممکنه چشمت به دیدن این همه تنوع عادت نداشته باشه تو جامعه‌ای که خیلی به هم وصل نیست. بر من اینطوری بوده و آدمای خیلی متفاوت از خودم نمی‌دیدم تا یه جایی مثل سربازی یا یه جایی مثل خوابگاه دانشگاه هم یه همچین حالتی داره. خوشم اومد، یعنی خاصه هویدا که به این اشاره کرد به نظرم نکته جالبی بود. اون البته حالا میگفت بهم خیلی هم خوش گذشت و خیلی هم راضی بودم و میلانی میگه به نظر میاد تنها نخست وزیر بعد از مشروطه ایرانه که شخصا سربازی رفته در نظام خدمت کرده. بقیه عمدتاً یا میپیچوندن یا یه طوری معاف میشدن، به هر حال نمیرفته، سربازی نمیرفت. ولی هویدا رفت میگه برام خوب بود و اینا. باز حالا ممکنه این رو فکر کنیم ویژگی فردیه، سربازی براش خوب بوده، ویژگی فردیه، با آدمای مختلف میجوشیده، با روشنفکر و با فلان اینا خوش معاشرتن، بعضیا هر جا میرن با بقیه زود جوش میشن، جوش میخورن، آدما هم خوششون میاد باهاش رابطه داشته باشن. اینا درسته، ولی به این دقت کنیم که اگر یه آدمی که اینطوریه شخصیت اجتماعی یا سیاسی هم داشته باشه یا بخواد پیدا بکنه، این مهارت و این ویژگی دیگه اهمیتش بیشتر از یک ویژگی فردیه. هویدا حداقل شروع بالا رفتنش در هرم قدرت رو مدیون همینه، مدیون همین ارتباطات و همین آدم شناختن و نزدیک شدن با اینها و ایناست. با این که میگم از خانواده پرتی نیست، نزدیک به قدرت، ولی اون کافی نیست. الان میبینیم چرا کافی نیست. هویدا اروپا که هست با چند تا شخصیتی آشنا میشه که از اونجا به بعد تو زندگی سیاسیش اینا رو میبینیم که آدمای خیلی مهمی هن. به واسطه ایناست که پست میگیره و بالا و بالاتر میره، انقدری که دیگه میره جلوی شاه میبینتش و میپسندتش و اینها. چرا میگم اون فامیلاش کافی نیست؟ به خاطر اینکه هویدا وقتی که از فرانسه برمیگرده، فکر کن شما یک جوونی اون موقع رفته اروپا، رفته بلژیک، علوم سیاسی خونده، چند تا زبون رو خوب میدونه، فرانسه میدونه، عربی میدونه، انگلیسی میدونه، دنیا رو میشناسه کمی. یعنی بالاخره رزومه خالی نداره، رزومه تاثیرگذاری داره، حداقل برای اینکه از در وزارت خارجه بگن بیا برو تو شما مثلا یه کار کارآموزی بگیر. ولی اینطوری این کارو بهش نمیدن، پارتی لازم داره. یعنی من فکر میکنم خب با این رزومه اگه یکی نمیخوای بگیری، خب کیو میخوای بگیری اون موقع دیگه؟ اون آدم بی کس و کاری هم که نیست که. ولی اون کس و کارم کافی نیست انگار برای اینکه بره کار بگیره.
لازم داره که بره به آدمای قدرتمندتر وصل بشه که البته میشه و میره تو و شروع میکنه به کار کردن. اولین کار کارمندی اداریشه. 20 سال قبل از اینکه نخست وزیر بشه به عنوان کارآموز میره توی وزارت خارجه. همزمان با سربازی وزارت خارجه هم هست و باز دوباره با این آشنا بشم و اون جمع‌های خوب و کافه نشینی و اینا. بعدم مأمور میشه از اونجا به پاریس، بره پاریس بشه دبیر دوم سفارت. پاریس دیگه میاد دیپلمات، یعنی داره میشه همون جایی که خیلی دوست داره باشه. و پاریسی جایی که میتونی ببینی با یه مقدار قدرت و یه مقدار اختیارات و یه خورده دست باز و اینا چه کارایی ازش برمیاد. تو پاریس هم پارتیش خود سفیره، آقای زین العابدین رهنما. ایشون هم از شخصیت‌های خیلی جالب عصر پهلویه. کسیه که مترجم قرآن بود، خیلی با رضا شاه خوب بود. بالاخره میگم تامین مالی راهن که یکی از کار خیلی درخشان زمان رضا شاه پیشنهاد ایشون بود. بعدها ولی منتقد رضا شاه شد، بعدها تبعید شد. زمان محمد رضا شاه دوباره برش گردوندن، پست سیاسی بهش دادن تا سطح دوم، وزیر مختار و سفیر و اینا. و بعد آخرش هم با یک اتهام رسوایی اداری توی سفارتخونه و اتهام دخالت در قاچاق ارز و اینا مواجه شد و اتهامی که حالا ثابت نشده. من تا جایی که خوندم متوجه نشدم که واقعا خودش بوده توی این کار یا نبوده، ولی خیلی خوشنام تموم نشد دوران حرفه‌ای سیاسیش. ایشون فرانسه سفیر بود و هویدا رو هم ایشون برد اونجا، با پسراش دوست بود، بردش اونجا و اونجا هم دستش باز بود، هزینه کنه و ارتباطات بسازه و حالا برو با نویسنده ها و روشنفکرای فرانسوی ارتباط بگیر، مهمونی بده، مهمونی‌های آنچنانی بده، اینو ببین، اونو خرج کن براش. به خبرنگار لوموند گفتش که بیا ما با هواپیمای اختصاصی بفرستیمت ایران. گفت بیا برو ایران، از ایران گزارش بگیر و اینا، اصلا پولش هم ما میدیم. گفت هواپیمای اختصاصی بهت میدیم، یک مترجم جوان هم بهت میدیم، همه هزینه های سفرت رو هم میدیم، بیا برو کل ایرانو بگرد، هر کیو میخوای ببین، گزارش بده. اون میگه واقعا لوموند نمیتونه خبرنگارش رو مثلا به خرج دولتی بفرسته، منم قبول کنم، سردبیرم قبول نمیکنه. میگفت نه تو قبول کن، من با سردبیر رو من ردیف میکنم. و میره و ردیف میکنه، میره آخرش اوکی اونم میگیره و این کارو میکنه. خیلی رابطه شخصی مهمی رو هم برای خودش میسازه اینطوری، همین که از اون طرف معلومه چه کار پر اهمیت رسانه‌ای داره میکنه. خیلی آدمیه که خیلی رسانه‌ایه، یعنی راه برخورد پخته به یک معنا یا مطمئن یا با تجربه با مطبوعات رو پیدا کرده و اون کاری که میخواد، اون پروپاگاندایی رو که میخواد، میتونه خیلی مؤثر جلو ببره و پیاده بکنه. همون خبرنگاره بعداً انقدر نزدیک میشه با هویدا، خودش میگه یه سری مقاله هایی رو که من مینوشتم در واقع همش حرفایی بود که این به من میگفت من مینوشتم. و خیلی حرفه که تو بتونی به عنوان نخست وزیر مثلا ایران حرف تو نه به عنوان مصاحبه، نه به عنوان یادداشت اسم خودت، به عنوان یادداشت یک ژورنالیستی در لوموند منتشر بکنی، از دهن اون، از قلم اون در بیاد حرفت. این مهارت کار با رسانه ها بعداً هم میبینیم در دوران نخست وزیریش هم به کارش میاد. مهارتی که برای شاه هم بسیار مهمه، شاه هم خیلی حواسش به این هست و هویدا رو آدم مناسبی میکنه برای شاهی که خیلی حساسه به مطبوعات غربی. چون هویدا آدمی که راهو بلده، راه کار کردن با اینا رو بلده، کمتر سیاستمدار ایرانی بلده، اونا بلدن تهدید و داغ و درفش و اینا بکنن. هویدا ولی بلد بود مسئله های رسانه‌ای شاه رو علاج کنه. خیلی هم آدم نزدیک و قابل فهمی بود برای غربی ها. از این نظر هم برای سیاست های شاه مجری خیلی خوبی بود. حالا بعداً میبینیم نگاهش به تطمیع خبرنگار و اثرگذاری روشون و اینا، حتی تو رفتارهای ساده مثلا پارو میز بذارم و اینا هم شبیه شاهه که مثلا از یه طرف نشون میدم تحقیرشون میکنم، از یه طرف تند باشون صحبت کنم، ولی خیلی بکوشم در این که یه تصویری که میخوام رو بتونم بسازم و اینا. مشق این رو از همون دوره پاریس شروع میکنه نوشتن، در همون دوره‌ای که مأموریت پاریسه. یه مدت حالا پاریسه، یه مدتی اشتوتگارت. که دوباره بگیم زمانی که مثلا نخست وزیرای ایران آدمای از جنس قوام السلطنه و حکیمی و هژیر و ساعد و اینا هستن، آدمایی که از خیلی هاشون اسمی چندان در تاریخ ما نمونده، انگار نه انگار اینا 80 سال پیش در رأس قوه مجریه بودن. و این هم حالا یه خود شاید نشانه ای از وضعیت حکومت ایران در دهه 20.
اینا سیاستمدارایی که بعضیا شهره به فساد بودن، بعضیا به وابستگی انگلیس و بعضیا هم به هر دو. در آلمان هم که بود، اشتوتگارت، با عبدالله انتظام نزدیک شده. ایشون هم یکی دیگه از شخصیت‌های جالب عصر پهلویه. آدمیه که هم استاد بزرگ لوژ فراماسونریه، هم درویشه. آدمی که جوانی آمریکا بود، با دختری از یک خانواده بزرگ و صاحب منصب آمریکایی ازدواج کرد. ازدواج کوتاهی بود ولی از اون ازدواج پسری داشت که البته بعد از جدایی با مادرش موند و بعدها هم اون پسر خودش دیپلمات برجسته‌ای شد در دولت آمریکا. یعنی پدر دیپلمات شاخص ایران پهلوی، پسر هم دیپلماتی در آمریکایی که مثلا در حکومت ائتلاف بعد از اشغال عراق آمریکا درست کرد در عراق، اونجا اومد مشغول کار شده بود از طرف آمریکا. اینا پسر همین آقای انتظام. بگذاریم این آقای انتظام هم ایشون هم آدم خیلی اهل کتابی و مثل هویدا سلیقه فرهنگی فرانسوی هم داره و البته ذوق ادب فارسیش هم از هویدا بیشتره. کسی هم هست ایشون که خیلی زیاد در رشد هویدا در سیستم کمکش کرد، مخصوصا بعد از اینکه تشویقش کرد که بره مثل خودش فراماسون هم بشه. فراماسون شدن برای رجال سیاسی اون دوره کار حساسی بود دیگه، هم یک بدنامی ماندگاری بود که میموند براشون واقعا، هم از اون طرف خب درهای زیادی رو باز میکرد. هویدا از این نظر که دنبال عضویت در جمع‌ها و انجمن‌های اینطوری بود، عضو شدنش عجیب نیست واقعا. از اون وقت خب مثلا علم که از کسایی بود که ضد ماسون‌ها بود، کمک کرد مثلا کتاب رائین در بیاد و کتاب افشاگری علیه فراماسون‌ها لیست کرده بود که اینا همه فراماسونن. خودش میگفت شاه و ملکه کتابو میخوندن، جا خورده بودن که همه اینا فراماسونن که. خلاصه هویدا هم به توصیه آقای انتظام میره توی فراماسونری. یا یک کس دیگری که همون اروپا باهاش آشنا شده بود، حسن علی منصور بود. حسن علی منصور اگه مثلا بگیم انتظام مثل پدر سیاسی آقای هویدا بود، آقای منصور مثل برادر سیاسی بود براش. و هر جا میرفتن هویدا رو با خودشون میبردن، هر کدوم هر جایی رفتن هویدا رو بردن. یه مدت انتظام رفت وزارت خارجه، هویدا هم رفت اونجا. بعد مصدق اومد به قدرت رسید، ایران سرشاخ شد با انگلیس و تحریم و اینا. هویدا هم یه کاری گیر آورد، رفت دفتر پناهندگان سازمان ملل، رفت سوئیس و اینم براش خوب شد. سالهای پر التهاب اول دهه 30 و دوره مصدق و اینا رو اصلا ایران نیست. اولا که جای خوبیه، یعنی همش در حال ملاقات و مثلا اینو ببین و اونو بشناس و سفر برو و با رهبران جهان و سیاستمدارهای آسیا و آفریقا آشنا بشه و رابطه بزن. اینا هست که خب توش هم خوبه و اینا هم براش به دردش میخوره. از این نظر دیگه هم هست که براش خوب میشه که نیست، چون اون سالهای خیلی بحرانی وضعیت و معلوم هم نیست آخرش چی میخواد بشه و آدمایی که تو اون سالها کاری کردن، موضع‌گیری کردن، اون موضع‌گیری یه بار سنگینی پیدا میکنه توی کارنامه سیاسیشون و این اصلا نیست اون موقع که بخواد موضع‌گیری کرده باشه، ارتباطشو یا طرف کسی رفته باشه. مثلا ارتباطش البته با آدم‌های قبلی هم حفظ میکنه. مدتی که رفته سوئیس با منصور، که منصور از اون طرف میگه من با آمریکایی‌ها در تماسم. منصور پسر یک کسیه که نخست وزیر بوده، خودش از اون خانواده‌هایی که آقازاده و ژن خوب و اصلا ما باید نخست وزیر بشیم دیگه، حالا نخست وزیر نشیم دیگه وزیر باید بشیم، کاملا توقعش اینه. و آدم زرنگی هم هست، خودش هم داره برای اون موقعیت آماده میکنه و میسازه و اینا و میگه با آمریکایی‌ها هم در تماس هستن و با آقای انتظام هم در تماسه. بعد عبدالله انتظام سال 36 تو ایران میشه مدیر عامل شرکت ملی نفت ایران و برمی‌داره هویدایی رو که هیچی هم از نفت نمیدونه برش میداره میاره با خودش شرکت نفت، میذارتش تو روابط عمومی برای ارتباط برقرار کردن با دیگران. حالا نه که با دیگران، با مشتری و اینا، ولی میشه سرپرست امور اداری. در واقع کارش روابط عمومی نیست، میشه سرپرست امور اداری. ولی سرپرست امور اداری که کارش چیه؟ یه نشریه مثلا در بیاریم، بعد یه نشریه در میاره، نشریه کاوش، به خودش توش مینویسه. بعد با روابطی که داره از نویسنده های مشهور اون دوره مثل چوبک و اینا، یه نشریه آبرومند با کیفیت چند صدایی مثلا اونجا در میاره که ربطی به شرکت نفت نداره، ولی در واقع داره با این پول حمایت میکنه از روشنفکرایی که میپسنده. این رابطش با انتظامه. از این مهمتر توی آینده سیاسی هویدا رابطش با منصوره.
با منصور هم اشتوتگارت و اینا بودن. منصور مثلا آدم خیلی اهل مطالعه و اینا نیست مثل هویدا، ولی خب راه ارتباط گرفتن با سیاستمدارا و اینا رو بلده و به هویدا هم میگه که من با آمریکایی‌ها در تماسم و اینا، گرم کن که نوبت ما میشه. نوبت ما هم میشه، زود نوبت ما میشه. بعد اواخر دهه 30 با همین هدف ما نسل جدید جمع بشیم و یه گروهی درست بکنیم بتونیم وارد سیاست بشیم، کارا رو کار بگیریم و اینا یه گروهی درست میکنن به نام کانون مترقی. بیشتر اعضاش آدمایی که رفتن اروپا درس خوندن، برگشتن ایران و توی دوره‌ای هستن الان که شاه هم آماده است برای یک تغییر مسیر دادنی. حالا الان هویدا رو دیدیم تو این 20 سال چی کار کرد، از 1320 تا 40. یه سر بریم ببینیم ایران توی این 20 سال چه خبر بود و چی کار کرد و شاه چه سفری رو طی کرد توی این 20 سال اول، 2 دهه اول پادشاهیش. بعد برسیم به این که چطوری و کی و کجا شاه و هویدا به هم رسیدن. محمد رضا شاه 4 دهه تقریبا حکومت میکنه، 37 سال. دهه 20، 30، 40 و دهه کوتاه 50. هر کدوم این دهه ها هم تقریبا یه داستانی برای خودشون دارن. نخست وزیر هویدا هم دقیقا اون وسطه. 2 دهه تمام شده، از تقریبا اوایل دهه سوم هویدا میاد. این 4 دهه خب بررسی اقتصادی داره، بررسی سیاست خارجی داره، جنگ سرد رو باید توش ببینیم، نفت رو باید توش ببینیم، وضعیت منطقه رو توش ببینیم و البته سیاست داخلی رو باید ببینیم توش که در هر دهه کم و بیش چطوری تنظیم میشه، چون همه چی عوض میشه دهه به دهه دیگه. حالا نه که دقیقاً رو تقویم باشه، ولی تقریبا 4 دوره که با این دهه ها بهتر تو ذهنمون میمونه. 4 دهه‌ای که تغییر توش خیلی زیاده، ایران توش خیلی عوض میشه. شاه عملا در ادامه همون مسیری که رضا شاه شروع کرده بود ادامه میده توسعه ایران رو. البته خب یه فرق‌های بزرگی با هم دیگه دارن. یه فرقشون در همین 2 نفره، اینه که شاه خودش ته این مسیر رو یه دیدی بهش داره، دیده واقعا، یعنی یک شناختی ازش داره، دیدتش، یه چیزایی از آخر مسیر، از اون هدف این توسعه‌ای که دنبالشه میدونه، زندگی کرده، توی فرهنگش زندگی کرده تا حدی و این یه تجربه‌ایه که رضا شاه نداشته، واقعا رضا شاه ندیده بوده. از این نظر شاه به رضا شاه شبیه نیست، ولی به هویدا شبیه. هویدا البته خب تجربهش خیلی گسترده تر و فرهنگی تر و اینها بوده، ولی این شباهت رو با هم دارن. اینم شاید کمک میکنه که یه خورده راحت تر بتونن با هم کار کنن. تو این 4 دهه میگیم با هم فرق میکنن. دهه اولش دهه 20، دهه‌ای که از نظر دهه خیلی سختیه، دهه‌ای که تورم بالاست، کشور اولش در اشغال، شاهش رو کسی جدی نمیگیره، خود شاه اعتماد به نفسش کمه، به نظر سیاسی از اون ور خیلی داغه، خیلی فعاله. یه حدی آزادی‌های سیاسی هست، آزادی بیان هست، یعنی در واقع کنترلی ندارن، قدرتی ندارن که جلوشو بگیرن، نه اینکه اراده آزادی بیان وجود داشته باشه. یه دورانی میشه از نوآوری هنری و بحث‌های سیاسی و یه جلوه‌ای از دموکراسی. یه چیز دیگری که هست اینه که آدمای جدید دارن اضافه میشن به کسایی که میتونن حکومت رو اداره بکنن. خیلی نکته مهمیه. دایره کسایی که داشتن مشارکت میکردن در سیاست دایره کوچیکی بود در دربار. در زمان رضا شاه تعداد این آدمایی رو که بالقوه میتونستن مشارکت بکنن تو سیاست بردن بالا، هم تعدادشون رو هم کیفیتشون رو، باز شد یه خورده‌ای. بعد ولی اومد این امکان مشارکت رو گرفت. در تصمیم گیری های مهم امکان مشارکت رو رضا شاه کمتر و کمتر کرد. نظام سیاسی دیگه شد عملا خودش و یک سری کارگزارانش. چون قبلا هم تجربه شده بود، این میل به مشارکت مونده بود و بعد که این قدرت مرکزی از بین رفت، این یهو انفجاری زد بالا و سیاست و جامعه خیلی خارج از کنترل نظام ملتهب بشه. شاید دلیلش این بود. شاید هم دلیلش اونطوری بود که داریوش همایون مثلا میگفتش که یک نسلی که خودش هم توی همون نسل حساب میشد، اون موقع نوجوان بود، میگفت یک نسلی که ما غرور ملی داشتیم در زمان رضا شاه و اینا، بعد با اون اشغال و تبعید و حس تحقیر و اینها، این میل به مشارکت و غروری که ما داشتیم این تبدیل شده بود به این که ما الان انرژی فعالیت سیاسی داشته باشیم.
خیلی زیاد همه رفته بودن، آدمای زیادی تو کارهای سیاسی علنی یا گروه‌های مخفی یا سازمان‌های سیاسی یا روزنامه‌ها یا مجله‌های، خیلی سیاست فضای فعال و داغی پیدا کرده بود. به قول میلانی میگه که اون نیروی خلاق جامعه، نیروی خلاق فکری جامعه که در استبداد سالهای آخر رضاشاهی از نفس افتاده بود، حالا جون گرفته بود. صحنه سیاسی هم اینطوریه که یا گروهایی که با رضاشاه مخالفن، منتقدش هستن، رضاشاهی که رفته، یا گروهایی که نه دوستش دارن. اونایی که مخالفشن ممکنه توده‌یا باشن یا ملی‌ها باشن، اونایی که طرفدارش هم هستن خیلی وضع خوبی ندارن اون موقع، چون خود رضاشاه که در تبعیده و بعد از مدتی هم از دنیا میره. شاه جوان هم هنوز چیزی نشون نداده اون موقع که اینا بخوام بهش امید داشته باشن. بقیه خانواده سلطنتی هم خیلی باعث اعتبار و آبرو نیستن. باز این تعریفی که داریوش همایون میکنه توی مصاحبهش، میگه خودش چون توی این گروهه میگه که ما وضع سختی داشتیم میخورده، ولی خلاصه در وضعیت سیاسی نیروهای عمده سیاسی اینا هستن. این دهه 20، دهه 30 دهه‌ایه که شاه داره همچنان کار میکنه با همون باقی مانده رجالی که همه از خودش بزرگترن، از بعد از قوام و مصدق و زاهدی و علا و اینایی که یه خورده شخصیت مستقل‌تر هم دارن، تا یکی مثل منوچهر اقبال که نامه‌هاش رو هم امضا میکرد، غلام جان نثار رو، بعدم هجیر رو دیگه، آخرش هم شریف امامی. تیپ نخست وزیرا اینطورین. حالا اگر به لحاظ سنی هم یه خورده بشناسین، آدمایی که حداقل اوایلشون که همه آدمایی که سنی بزرگتر از شاهن. و اتفاق مهم دهه 30 همین حذف این آدماست. نیروهای سیاسی اصلی، شخصیت‌های مثل جبهه ملی و مصدق و شخصیت‌های قدرتمندی مثل قوام السلطنه و رزمارا و تیمور بختیار و زاهدی و همه اینا اعتماد شاه رو از دست میدن و شاه میخواد یک سیستم جدیدی بسازه. این سیستم جدید میشه بدنه سیاست و قدرت در ایران دهه 40 که یه جورایی دوره انتقالی هم هست، چون در این دوره شاه هنوز اعتماد به نفس سالهای بعدیش رو پیدا نکرده که فکر کنه که میتونه تنها کشور رو اداره بکنه و اون یه دوره بینابینی میشه از اون سایه اون سیاستمدارای قدیمی و به خود قاجاری، یعنی وابسته به قاجار، و این میشه سیستم جدید حکومت در ایران. دوره یه جور انتقالی هم هست. شاه هنوز اون اعتماد به نفس دهه بعد رو پیدا نکرده که فکر کنه که تنهایی میتونه کشور رو اداره بکنه خودش. دوره انتقالی از جمله به این معنی که سایه تأثیر انگلستان هنوز بر سیاست ایران سنگینه، چقدرش حالا واقعیه، چقدرش توهم توطئه است، چقدرش فکر توطئه است که شاه داره یا انقلابی های بعدی دارن یا مخالفینش دارن، نمیدونم اینو، ولی به هر حال سیاست ایران هنوز رنگ و بوش مال دنیای قبل از جنگ جهانی دوم، مال دنیایی که انگلیس هنوز توش کشور مهم است، در حالی که دنیا عوض شده. قرن 20 قرن آمریکاست و آمریکا اونطوری اومده توی جنگ که این قرن رو بگیره واسه خودش. این تغییر در صحنه جهانی زودتر و دیرتر خودش رو در بقیه کشورها و توی آرایش و صفبندی اونها هم نشون خواهد داد. توی ایران هم این تحول رو میبینیم، چرخش هست به سمت آمریکا. این حرف این نیست که برن وابسته آمریکا بشن، اینه که با واقعیت دنیا تنظیم بکنن خودشون رو، که تا حالا هم ادامه داره، یا حالا در مقابلش یا در کنارش رابطه باید با اون تنظیم بکنن یه طوری. و این چیزی که خود رضاشاه هم اواخر متوجه شده بود. توی ویدیوهای رابطه ایران و آلمان گفتیم که ایران نیاز داشت همیشه که قدرت‌های بزرگ استعماری رو موازنه بکنه، از جمله و از همه خطرناکتر و مهمتر براش روسیه. قبلا تلاش کردن فرانسه رو بیارن موازنه کنه، نشد. آلمان رو تلاش کردن بیارن، نشد. در امتداد همون نگاه بعد از جنگ آمریکا جایگزین آلمان شد، هم برای حفظ استقلال و تمامیت ارضی ایران، چنان که در قاله آذربایجان نمونش رو دیدین که بیاد و کمک بکنه، و هم بعدتر برای توسعه ایران قدرت آمریکا بیاد وسط. و یه تفاوتی هم داره آمریکا با مثلا انگلستان یا با روسیه، اونم اینه که حداقل اون موقع آمریکا سابقه استعماری نداره.
سابقه استعماری نداره. توی منطقه خاورمیانه منافع مشخصی نمیشه گفتش که داره، یه تاریخی داره، یه چیزی داره. این فرق میکنه با روسیه‌ای که اونقدر با ایران مرز داره در اون بالا، یا انگلیسی که همسایه ایرانه و هم به خاطر نفت هم به خاطر امنیت بقیه مناطق تحت نفوذش براش ایران اهمیت ژئوپلیتیک داره. انقدر این سابقه استعماری نداشتن مهمه که مثلا مصدقی که انقدر رو سیاست موازنه منفی و اصلا رو مسئله استعمار و اینا حساس بود، حتی مصدق تا قبل از 28 مرداد هیچ نظر منفی نسبت به آمریکا نداره. برای حل مسئله نفت چند بار اصلا میره سراغ آمریکایی‌ها. گفتیم با ترومن صحبت میکرد توی ویدیوی ترومن. بعدش هم که اومدن و طرح مارشال توی اروپا پیاده کردن و اصل 4 رو در جهان سوم اجرا کردن و تو ایران اجرا کردن. تو این ویدیو دربارش خیلی صحبت کردیم. این کمک کرد که این تصویر مثبت برای سیاستمدار ایرانی درست بشه، یعنی آمریکا در چشم سیاستمدار ایرانی بشه کسی که دنبال توسعه هم هست حداقل. و بعد فکر کنن اون برنامه‌ای رو که با مشروطه شروع شد و با رضا شاه از یه مسیر دیگری پیش رفت، اونو بتونیم پی بگیریم. برای اینم شریکی پیدا کنیم، کمکی پیدا کنیم، اونم آمریکاست. نه تنها اون موازنه رو برامون انجام میده، بلکه میتونیم توی توسعه هم ازش کمک بگیریم. ثابتی میگه شاه صراحتاً میگفت تهش ما باید خودمون رو توی کلوب این غربی‌ها تعریف کنیم که ممکنه کمک کنه به هدفمون برسیم و یه جاهایی هم مجبوریم که باهاشون کنار بیایم. درست یا غلط، دیدی که بود این بود. منتها اینطوری من دوست ندارم تاریخو ببینم که مثلا یه کسی انگار یه اراده و قدرت کاملی داره که هر کاری بخواد میتونه بکنه. تو زندگی و کار خودم دیدم همچین چیزی در طولانی مدت خیلی بعیده که یه کسی یه چیزی رو بخواد مثلا توی اداره، تو کاری، همونو بتونه دقیقاً اونطوری پیش ببره. این که ما نگاه میکنیم میگیم فلانی فلان برنامه رو داشته این کار کرد، اینا معمولاً تفسیرایی که ما بعداً با دید پسنگر تاریخی نگاه میکنیم میگیم آره این اونطوری شد، اون اونطوری شد، این اینطوری شد، در نتیجه اینطوری شد، پس این مسیر خطی که اومده. یه خورده واقعی ترش اینه که فکر کنیم خب نیروهای مختلفی هستن و در هر لحظه برآیند یه سری تصمیم ها و یه سری فشارها و بازی کردن این نیروها و اینا میشه یک تصمیم های مشخص، یک اتفاقایی که افتاده. مثلا میخوایم برسیم به سال 43 که هویدا توش وزیر میشه، این 20 سالو یه مروری کردیم، میخوایم برسیم ببینیم وقتی که وزیر میشه، وقتی که شاه و هویدا به هم میرسن دیگه تو اون سطح کجاست. و میخوایم اینو به عنوان یک جزئی ببینیم، یک نماینده‌ای ببینیم برای اینکه یک نسل جدیدی از سیاستمدارای ایرانی دارن میان به سطح اول. بعد بگیم که آره سیستم قرار بود آمریکایی بشه و شد، اراده‌ای بود و محقق شد، برنامه توسعه‌ای برای ایران نوشته شده بود، آمریکایی بود، مجریانی می‌خواستن مورد اعتماد و همجهت با آمریکا که در ضمن شاه هم ازشون نگران نشه که اینا زیادی قویان یا زیادی محبوبن یا زیادی قاجاریان یا زیادی به آمریکا یا نزدیکن یا زیادی جاه طلبی نظامی دارن یا هر چیز دیگه، چون شاه خیلی نگران این چیزاست. اینا رو تعریف کنیم، بعد بگیم اینا اون آدمایی بودن که این آدمای تیپ منصور و هویدا و اینا اون آدمایی بودن که شدن اون تیکه پازلی که اینجا خیلی خوب میشست، خیلی خوب فیت میشد، اون قطعه‌ای که تو این سیستم خیلی خوب فیت میشد و در نتیجه اینا رسیدن به قدرت. این اشتباه نیست اگه اینو بگیم، یعنی مرور اشتباهی به نظر من نیست، ولی اولا زیادی ساده است و چون زیادی ساده است همه حقیقت‌ها رو توش، واقعیت‌ها رو توش نداره و یه پیچیدگی‌های مهمی رو نادیده میگیره که اون وقت ممکنه تاریخ رو ازش اشتباه بخونیم و چیز اشتباه درس بگیریم. یکم دقیق‌تر شاید اینطوری میشه که آمریکا یه بازیگری که داره در سیاست ایران روز به روز مهمتر میشه. یادمون باشه تمام دوران حکومت شاه جنگ سرده، تمامش جنگ سرده تقریبا، یعنی اشغال که تمام میشه دیگه جنگ سرده دیگه. در واقع جنگ سرد با اشغال ایران شروع میشه، با نرفتن روسا از آذربایجان شروع میشه، اینطوری جنگ سرد شروع میشه. تمام حکومت 4 دهه 37 ساله محمد رضا شاه در جنگ سرد و الان یه وقتی هم هستیم که خب تنش در جنگ سرد بالاست. توی جنگ سرد ایران هم مرز طولانی با شوروی داره که تاریخی چشم داشت سرزمینی داشته بهش
آمریکا هم خیلی حالا مسئله چشم داشت سرزمینی و اینا شاید براش مسئله نباشه، کلا از وضع ایران مطمئن نیست که ایران نیفته تو دامن شوروی، مطمئن نیست که شاه کنترل کامل داشته باشه. توی ویدیوی روزولت گفتیم وقتی که واسه کنفرانس آمد ایران، یه گزارشی گرفت در ایران آخر وقت زمان رضا شاه، یه گزارشی گرفت که وضع جامعه چیه. گفتن که وضع جامعه اینه که بیسوادی توش خیلی بالاست و اینا منگنه شدن بین دوتا امپریالیست انگلیس و از اون ورم کمونیستا و آمریکا باید بیاد اینجا زیرساخت بسازه، مدرسه بسازه، بیمارستان بسازه، آب و بهداشت و اینا باید بیاد جلو. در ایرانی که انگلیس ایران رو حوزه خودش میدونه عملا، آمریکا باید بیاد و شروع کنه سهم گرفتن و اینا، که چیزی بود که گفتیم دست روزولت رسید ولی خیلی باش کاری نکرد. چرچیل هم خیلی بعدش اومده بود از این گزارش. بعدم دیدیم تو ماجرای اصل 4 با همین دید آمریکایی‌ها اومدن با یه برنامه‌هایی، با یه ایده‌ای که چطوری اینجا نهادسازی بشه، یه طوری که هماهنگ و همجهت با آمریکا بتونن کار بکنن، پروژه توسعه ایران اینطوری پیش بره. از ساختار برنامه بودجه تا ساواک، اینا همه تو همون فضا با همون دید بنا شد که حالا بهش میرسیم بعد. مردم آمریکا که خواهان خوشبختی مردم ایران هستند، میخواهند با ایرانیان در راه بهبود کشت و کار و تندرستی و فرهنگشان همکاری کنند. و این تغییر فقط نیست که انگلیس بره آمریکا بیاد، یعنی یک خونه تکونی باید در سیاست ایران انجام بشه و این میشه اون تغییراتی که از دهه 30 به 40 میبینیم. توی ویدیوهای رئیس جمهورهای آمریکا و جنگ سرد و ویدیوهای ثابتی و اینا دیدیم که آمریکا نگران وضع ایران و اون موقع ایران همسایه شورویه، آمریکا از کنترل شاه مطمئن نیست که یا بتونه جلوی شوروی بیسته یا بتونه کارهای لازم رو بکنه که ایران زمین مساعدی برای رشد متحدان و همفکران شوروی نشه. داستان ساواک با همکاری و تأسیس ساواک با همکاری و طرح آمریکا هم در این راستاست، دیوار دفاعی بسازن جلوی شوروی در قالب پیمان سنتو، افزایش همکاری اطلاعاتی بین این کشورها. ساواک اینطوری میشه که درست میشه. تقویت ساواک به قول عباس میلانی تضمینیه در مقابل هرج و مرج ایران و کمونیسم در ایران. داستانش اینه. و حتی به این پیمان سنتو هم نگاه بکنید، آمریکا و انگلیس اولش نمیخوان که ایران بره توش، میگن ایران باید اول مشکلات داخلیشو حل کنه، ولی شاه موافقتشون رو میگیره و ایران بالاخره میره و عضو این پیمان میشه. دوره شروع شکل گرفتن همکاری‌های ایران و آمریکاست. دوره بعد از عزل مصدق در ایران، بعد از سال 32. حالا آمریکا هم پاش به صنعت نفت ایران باز شده دیگه. کنسرسیوم 7 خواهران نفتی آمده با قرارداد 50-50 دیگه، اون موقع شده طرف قرارداد ایران که از این 7 تا شرکت 3 تاشون اروپایی ان، 4 تاشون آمریکایی ان. این دستاورد آمریکاست بعد از 28 مرداد در صحنه جدید صنعت نفت ایران. و باز شدن نفت ایران به آمریکا یک جلوه از رابطه تازه ایران با آمریکاست. کمک‌های آمریکا هم از اون طرف به ایران باز شده. دوره هم هست که شاه کمک‌ها رو برای چی میخواد؟ شاه وضع جنگ سرد رو نگاه میکنه، نگران تر میشه. اوضاع عراق رو میبینی که کودتا شده، بیشتر نگران میشه. از گسترش پان عربیسم و ناصریسم و اینا نگرانه. از شوروی نگرانه که دنبال براندازیش باشه. اصلا نگرانی که آمریکایایی که رو پیدا کنن که بگه من کنندم، این کننده نیست و اینا به اون اعتماد بکنن، کله پا بشه. قرنی رو درست یا غلط فکر میکنه که همین کارو میخواد بکنه. تیمور بختیار رو فکر میکنه عامل انگلیس. رزمارا قبلترش از سمتش یه همچین خطرایی میبینه. بعدم نگاه میکنه واقعا میبینه عراق کودتا میشه، پادشاهی جمع میشه، پاکستان و ترکیه و افغانستان یه هفته در میون کودتاست. بی اساس نیست نگرانی دائمیش وسط جنگ سرد با شوروی از بالا و ناسیونالیسم عربی از پایین. و همین نگرانی ها میبرتش به این سمت که ما توسعه نظامی لازم داریم و تقویت ارتش لازم داریم. 10 سال هر وقت شاه داره با رئیس جمهورهای آمریکا حرف میزنه، موضوع اصلی همینه. موضوع اصلی اینه که چونه داره میزنه که سلاح بخره، فشار داره میاره که ارتش رو تجهیز بکنه و نمیتونه هم قانعشون بکنه، قانع نمیشن تا میمونه در واقع تا آخر دهه 60 که نیکسون میاد و دیگه از اون به بعد یه بخش بزرگی از درآمدهای نفتی ایران که زیادم میشه خرج
توسعه نظامی میشه. ولی آمریکا تا اون موقع داره مقاومت میکنه، 10 دهه تقریبا مقاومت داره میکنه، بلکه بیشتر. در علتش هم یه بخشش مشخصه، میگه شما اصلا ریسک بزرگ داخلیه، میگه اوضاع طوریه که ممکن اصلا ناپایدار بشه اینا، شما یک تغییراتی و یک اصلاحاتی لازمه بکنید. یه مدتی آمریکا داره اینو به شاه میگه و شاه هم آمریکا اینو میگه و شاه هم میگه توسعه نظامی، میگه اصلاحات داخلی، میگه توسعه نظامی، خیلی خیلی دیگه خلاصه و ناقص. تا یه جایی که شاه تهدید میکنه آمریکا رو که اگر که به من ندین من میتونم یه طور دیگه هم تصمیم بگیرم، یعنی مثلا میتونم برم سمت شوروی. یه وایب باجگیری میگیرن ازش آمریکایی‌ها و فکر نکنین که نه همش با دموکرات هاست. معروفه که شاه با دموکرات ها خوب نبود و اینا، ولی اینایی که دارم میگم اصلا نصفش داستانای دهه 50 میلادیه، زمان آیزنهاوره. آیزنهاوری که به جز اینکه حالا جمهوری خواه اینا شاه پدرانه دوستش داره واقعا، یعنی مثل پدری دوستش داره، ولی آیزنهاور یک جایی در نامه به شاه می‌نویسه که زیادی داری با روسا گرم میگیری و اینا، ما حواسمون هست و این خود تهدیدی میشه. و این اگر داستان آیزنهاور جمهوری خواهه با اومدن کندی دموکرات، خب مشخصه که اوضاع بهتر نمیشه. کندی که شاه واقعا نمیخواست رئیس جمهور بشه، میگن با چمدون پول داده بود به کمپین رقیبش، یعنی به کمپین نیکسون کمک کرده بود دیگه. با بر خود نیکسون چقدر رابطه خوبی داشت با نیکسون از زمان معاونت ریاست جمهوری، خاویار بفرست و قالی بفرست و اینا، که نزدیک هم بود یه زمانی بر نیکسون درد سر بشه. حالا اون رقیب باخت به کندی در انتخابات و کندی دموکرات شد رئیس جمهور. شاه یک نامه طولانی نوشت برای تبریک به کندی، طولانی تر از معمول، زد توش به داستان زرتشت و تمدن ایرانی و اینا. به جواب خیلی کوتاهی هم کندی فرستاد که برای شاه ناامید کننده بود و بعدم کندی شروع کرد حرفایی که آره ما کشورهای جهان سوم نباید اینطوری کنیم خوبا و بدا، هر کی با ماست خوبه هر کی با ما نیست بده. از اون حرفایی که خب شاهو نگران‌تر میکنه دیگه، که اینا دارن فکر میکنن که منو عوض کنن. مصمم و مکرر آمریکایی‌ها میگن که نیاز به تغییر هست و این نیاز جدیه. توی مخالفین جاسوس دارن، از طریق اونا میگن به شاه که شبکه زیرزمین مخالفین داره قوی‌تر میشه. ما حالا الان لازم نیست گزارش آمریکایی‌ها رو بدونیم که بخوایم اینو بفهمیم، مرور اتفاقات هم بهمون نشون میده بس چقدر بحرانیه. و آمریکا هم نگرانیش از اینه که این وضعیت فشل و اقتصاد خراب و مملکت پر از تبعیض و فساد و اینا مردم هل بده به سمت انقلاب، و انقلاب هم یعنی انقلاب کمونیستی. اون موقع سالهای اول دهه 40 شمسی، دهه 60 میلادی، یه 4 سال بحرانی داره شاه. بحرانی به قول میلانی در سطح بحران دوران مصدق و بحران دوران انقلاب، یعنی اون دوره یه دونه است آخرش هم یه دونه است، اینم اون وسط دوران بحرانیه. میگه همون دوره‌ای که اعتصاب معلمات توش هست، اعتصابی که نخست وزیر بعدش عوض میشه، بعدش شریف امامی از رجال بدنام عصر پهلوی میاد که آدمی که آخوندزاده است، فراماسون هم هست، مشهور به فساد مالی هم هست، معروف به وابستگی به انگلستان هم هست، یعنی پکیج کامل ایشون. میاد نخست وزیره، بعد اینا اعتصاب میکنن معلم‌ها، اینا میگه از آمریکا پول گرفتن. ثابتی میگه که وسط تظاهرات یه مستشار آمریکایی رو گرفتیم، اون خط میداد به تظاهر کننده ها. خیلی بحران بالاست، انقدری که دولت کندی آماده میشه برای تغییر شاه. میگن تو ایران هستن آدمایی که بشه باهاشون کار کرد و اینا، ولی اینا همه از دم با شاه مخالفن. از ایران همونقدر نگرانن که از ویتنام نگران بودن، همونقدر، هم شبیه هم سطح نگرانیش همونه. باز از قول کتاب آقای میلانی دارم میگم. و مثل اون یکی رو هم از همون عینکی میبینن که همه چیز دیگر رو میبینن، جنگ سرد. و ارزیابیشون نهایتش اینه که این شکاف شاه با طبقه متوسط زیاد شده و اگر کنترل شده انقلاب نکنه خودش، یک انقلاب کنترل شده اتفاق میفته. شاه دیگه حالا تو دوره کندی حداقلش باید گفت با یک تفاهمی با کندی، در یک تفاهمی با کندی میره سراغ امینی رو نخست وزیر میکنه که امینی مدت هاست منتظر تلفنی که بره نخست وزیر بشه. میدونم موقعیت شاه ضعیفه، میگه من قبول میکنم اختیارات میخوام. شاه میگه وزارت خارجه و کشور و جنگ و نه دست من باشه، بقیه مال تو. امینی میره با این اختیارات، آدمی که میگم این همه مدت هم منتظر تلفن بوده، کشور رو میگیره
کشورم طبق وضع در آستانه ورشکستگی مالی، اینطوری که خود امینی هم میگه، و دولتش هم اصلا موفق نیست. به عنوان آدمی که انقدر وقت داشته آماده بشه، خیلی ناآماده و بی برنامه و بی کادر و جبهه ملی هم باش کار نمیکنن. شاه هم ازش نگرانه. امینی میره، علم میاد نخست وزیر میشه، مدت کوتاهی. علم هم از همون نسل گذشته حساب میشه، حالا شناسنامه‌ای هم نباشه از نظر سابقه. اخبار کلی رو مرور کنیم، میگم نگرانی آمریکا بی دلیل نیست، نارضایتی زیاد شده. انگلیسی هم دارن گزارش میدن که نه خودش میتونه حکومت کنه نه میذاره دیگران کاری بکنن. علم که نخست وزیر قیام و ناآرامی 15 خرداد رو داریم، یعنی مذهبی‌ها و انقلابیون یک عرض اندامی اونجا میکنن و خودی نشون میدن. اینا یه نیروهای اجتماعی هستن که از دهه 20 هستن تقریبا در عرصه سیاسی، دورتر البته، دور از عرصه سیاسی و در عرصه سیاسی اجتماعی هستن. هم مذهبی با قرائت جدید و ایناشون هست، هم مذهبی که در مقابل اون قرائت جدیده و از اون موقع هستن. حالا ردشون هست، قوی میشن، ضعیف میشن اینا، ولی هستن، یک نیروی هستن. به جز اینا چپ‌ها هم هستن، مخصوصا حزب توده با ایدئولوژی سوسیالیستی و بی‌پروا وابسته به شوروی، و نیروی دیگه هم همون جبهه ملی که گفتیم، جبهه ملی و یاران مصدق و اینا که بیشتر دنبال آزادی و دموکراسی و اینا، رهبرشون هم در حصر خانگی. و هیچ کدوم اینا اونطوری که تاریخ بعداً نشون میده شرکای خوبی نیستن برای پیش بردن پروژه توسعه ایران. هیچ کدومشون نیستن. یعنی نمونهش در تاریخ هست، بعداً در فرصت‌های تاریخی دیده شده و قطعاً با اون الگویی که شاه میخواست که اصلا نمیتونستن بشن. این ولی خلاصه وضعیت اون دوره بحرانی که البته شاه مدیریت میکنه. یه بار باید برگردیم به تصمیمات و تغییراتی که شاه تو این دوره میده و تصمیماتی که میگیره، ولی جمعش میکنه، نه که با سرکوب فقط جمعش میکنه. تو همین 4 سال هم قدرتش رو متمرکز میکنه و تثبیت میکنه، هم یه قدمایی برمیداره برای تغییر ساختار جامعه ایران و یه مسئله هایی رو که میگن زمینه ساز ناآرامی و مشکلات هستن میره که حل بکنه. یعنی نیاز به اصلاحات رو میپذیره، به یه مدلی میرسه مثل اصلاحات ارضی که اصلا آرایش طبقاتی جامعه رو طوری تغییر بده که هم خطر سوسیالیسم رو کم کنه، هم خودش از دست این زمیندارا و قدرت اینا خلاص بکنه. بعد اینو کاملترش میکنه با یه طرحهای دیگه و نهایتا انقلاب میکنه خودش. بر من خیلی چیز جالبی بود که تا زمان انقلاب یکی از القاب شاه رهبر انقلاب بود. رهبر انقلاب، چون انقلابی کرده به نام انقلاب سفید که حالا همینطوری هم بعداً به اصولش اضافه میشد سال به سال، یک همون انقلاب مهار شده برای اینکه حکومت رو بیمه بتونه بکنه. یه بخشی هم از این سیستم جدید اینه که به این نتیجه میرسه که خودش باید حکومت کنه. برنامه‌ای رو که آمریکا توصیه میکنه اجرا بشه، به اضافه برنامه‌هایی که خودش از قبل داشته و برنامه‌هایی که بهش میرسن تدوین میکنن و اینا، ولی به دست خودش. فکر میکنه کس دیگری یا نمیتونه یا اگرم بتونه یه ریسک‌هایی توش میبینه که نمیخواد انجام بشه. از اون نیروهای قدیمی سیاسی هم نمیتونه کمک بگیره، از نیروهای مخالف هم مذهبی‌ها و چپی‌ها و جبهه ملی و اینا نمیشه. نه اونا میخوان برگردن وقتی مصدق در حصر و اینا، نه شاه شاید اعتماد کامل بهشون داره. آمریکایی‌ها خود اصرار دارن که اونا هم از یه جای دیگه بیخیال میشن، یعنی اونا هم نشانه‌هایی میبینن که اونا هم دیگه خیلی اصراری ندارن. شاه چاره رو در این میبینی که قدرت رو همش رو جمع بکنه دست خودش، وزیرها به خودش جواب بدن، به خودش گزارش بدن. تغییر یهویی نیست دیگه، ادامه تحولی از دهه 30 در دهه 40 تبدیل میشه به سیستم جدیدی، سیستمی که نخست وزیرش نقش جدیدی داره، نقشش خیلی تنزل یافته است، چیزی که نه با قانون اساسی میخونه، مخالف روح و نص قانون اساسی مشروط است میگن، نه با سیر تاریخی کشورهای دیگه میخوره که مثلا کشورهایی که متجدد شدن و شاه همیشه دوست داشت باشون مقایسه بشه و اینا. رفت توی فازی که نه، این رابطه پادشاه و ملت ما یه چیز دیگه است و این ضرورت تاریخی اینه که اینطوری ببریم جلو و این سیستم رو پیاده میکنه و جوابم میگیرن. حالا بعدم به داستان دهه 40 که برسیم میبینیم که جواب خوبی هم میگیرن تا یه جایی. ولی اینجاست که شاه و تکنوکرات های نسل جدید به هم میرسن. یه گروهی از تکنوکرات ها توی ایران آمدن،
همون آدمایی که گفتیم بیشتر تحصیل کرده غربن، با بورس‌های دولتی یا اصل 4 اینا رفتن خارج درس خوندن برگشتن. تکنوکراتن، یعنی سیاسی نیستن، اصلا دنبال مبارزه و دنبال تغییر سیستم و اینا نیستن. آدمای سن و سالی عموما از شاه جوان‌تر و حالا فضا براشون باز شده. شاه این سیاستمدارایی که سنی بزرگتر بودن اینا رو گذاشته کنار. شاه الان یه اقتدار بیشتری داره جلوی وزرا، احتمالاً حس میکنه که فکرای تازه و انرژی‌های تازه اینا هم مناسب هستن، میان اضافه میشن به سیستم. کوله‌بار سیاسی سنگینی هم ندارن که لازم باشه درباره گذشتهشون شفاف سازی اینا بکنن. خیلیشون اصلا سابقه سیاسی ندارن که دعوا و دردسر درست بشه. با حداقل استکاک سیاسی میتونن کارشون رو ببرن جلو و اینا آدمای خیلی مهمی توشون هستن. کسایی که این تغییر سیاسی تغییر اقتصادی بزرگ رو ایجاد کردن، یعنی توش خیلی موثر بودن، هستن توشون، مثل علی خانی و مثل عبدالمجید مجیدی. آدمایی که در سالهای بعد پستای سیاسی یا تخصصی بالایی داشتن هستن توشون، از فرخرو پارسا تا غلامرضا نیکنه، خیلی آدم نیکپی، خیلی آدمای دیگه و از جمله هویدا. اینا از این گروه میان، نه چپن نه مذهبیان، نه دموکراسی براشون مسئله اصلی مثل جبهه ملی. دنبال توسعه هستن و میگن نه ما میریم با شاه تعامل میکنیم و کار میکنیم و جوون و آماده برای ایجاد تغییراتی در نظام با گوش کردن به اوامر شاه. عمدتاً غربگرا، بعضیاشون آشکارا طرفدار و دلبسته آمریکا. اصلا علم میگه عامل اصلی نخست وزیر شدن منصورم وزیر مختار آمریکا بود که به شاه گفت. اینا هستن دور هم جمع شدن، یه چیزی دارن به نام کانون مترقی. بعدم که رفراندوم انقلاب سفید برگزار میشه اینا اینو میکننش حزب ایران نوین هست و تا سالها بعدم تا زمانی که شاه تصمیم میگیره دیگه سیستم باید یه حزبی بشه، این حزب هم هست و داره فعالیت میکنه. اون کانون مترقی یکی از اعضای اولیه و بنیانگذار و مهمش آقای هویداست. هم اونجا هست، هم بعداً توی هیئت مدیره حزب ایران نوین هست خودش و اون دوست نزدیک سیاسیش منصور که اونم هرچی میره بالا اینم باهاش میره بالاتر، تا اینکه دیگه منصور میشه نخست وزیر. به عنوان نماینده این نسل منصور میرسه به پست نخست وزیری، کابینه تشکیل بده، هویدا رو میکنه یکی از وزرای اصلی، وزیر دارایی. خیلی طولی نمیکشه، منصور ترور میشه، فدایان اسلام منصور رو میکشن و شاه باید نخست وزیر جدید انتخاب بکنه. میره سراغ هویدا که نزدیکترین آدم بوده به منصور و آقای هویدا رو میکنه نخست وزیر. همه میگن خیلی زوده برای هویدا، خود هویدا هم اینو میگه، ولی شاه یه دیدی داره که میدونه چی کار میخواد بکنه و برای چی میخوادش. یه کسی رو که خیلی تازه است همه چیش برای این کار مناسب میدونه، آدمی رو که از خاندانهای بزرگ و معروف نیست، از خانواده رجال نیست، از استخون خورد کرده های سیاست نیست، حتی اصلا معلوم نیست در اون مرحله خودش چقدر دنبال این پست باشه، ولی شاه میدونه چی میخواد و میفهمه که این میتونه همون آدمی باشه که مناسبشه و میارتش. کسی رو میخواد که برنامه‌های عمرانی مشخص رو اجرا بکنه و میکنه. در برنامه‌های 5 ساله حالا می‌بینیم توی ویدیوی دیگری زیرساخت‌های صنعتی ایران یک توسعه چشمگیری پیدا می‌کنه. حالا نمی‌دونیم واقعا شاه اولش می‌خواست هویدا موقت باشه یا طولانی‌تر باشه اینا، ولی به هر حال انقدری راضی بود و خوشایند بود تجربه هویدا که 13 سال بعد همونجا نگهش داشت. پس آدمی که از بچگی اونطوری تربیت شده فکری و ذوقی، خودش هم با چشم باز حداقل از 10 سال پیشش داره قدمهاش رو حساب شده در مسیر بالا رفتن توی سیستم، 20 سال پیشش از 1120 که برمیگرده مسیر قدمهاش رو داره دقیق تر تنظیم میکنه، در 45 سالگی میشه نخست وزیر. نخست وزیر میشه چه کنه؟ که عقب ماندگی توسعه صنعتی رو در ایران جبران کنه با قدم‌های فیلی یا به قول خودش با سوزاندن مراحل جلو یکی بعد از دیگری. کشور باید صنعتی بشه، از کشاورزی بیاد بیرون تمرکزش، شرکت‌های بزرگ خصوصی بیان، ایران نوینی معماری و ساخته بشه، آموزش گسترده بشه، نیرو تربیت بشه برای این کار، مدرسه ها، بورسیه ها، مبارزه با بیسوادی، اهداف انقلاب سفید. برنامه‌ای که باید اجرا بکنه مشخصه. انقلاب سفید هم خیلی چیز گسترده‌ایه، توش اصلاحات ارضی هست
که نظام ارباب رعیتی و اینا رو جمع کنه، آموزش هست، ساختار اجتماعی هست، انقلاب اداری هست، سیاست‌های دولت رفاه هست، محیط زیست هست، اصلاح قانون انتخابات هست. خیلی حرف داره واقعا. ولی دولت هویدا و این تکنوکرات‌ها و نسل جدید سیاسی میان که این رو اجرا بکنن. اینجا هم باز این ویژگی‌های شخصیتی و ارتباطات خوب هویدا به کارش میاد. هویدا تکنوکرات نیست واقعا. اینجا هم هنوز با اینکه این همه سال تو سیاسته، خیلی نزدیک به اون چیزی که اون موقع بهش میگن انتלקتوال. دیدی که نسبت به مسائل داره، کلی تخصصی نیست و این خب براش مزیت، البته میتونه یه فضایی درست کنه که تکنوکرات‌ها بتونن در همون چارچوبی که شاه میخواد کار بکنن. خودش میگه شاه از این وضعیت راضی بود چون احساس میکرد که کار اجراییش کم شده، راحت میتونه برسه به کار اون حوزه‌ای که اختصاصی برای خودش تعریف کرده، یعنی سیاست خارجی، امور نظامی و امنیتی. و 10 دهه کار رو سپردن به تکنوکراتایی که بعضیاشون اصلا گرایش سیاسی قوی نداشتن، بعضیاشون داشتن، مثلا حتی چپ بودن، ولی پذیرفته بودن که الان یه موقعیتی برای کار کردن و پیش بردن برنامه‌ها در چارچوب همون نظام و در شرایطی که شاه میخواد و نتیجه این شده یک رشد اقتصادی که کمیابه. در تاریخ ما این تداوم رشد اقتصادی و تورم پایین اینا خیلی خواستش میکنه اون دهه رو. سازمان برنامه بودجه و وزارت اقتصاد میشن موتور توسعه. 2 تا برنامه خیلی موفق 5 ساله با تمرکز روی صنعتی شدن و ایران از یک کشور کشاورزی بره به سمت یک کشوری که داره واقعا صنعتی میشه. خیلی از کارخونه‌ها و صنایع قدیمی که الان میشناسیم، از ذوباهن اصفهان تا پتروشیمی آبادان تا هپکوی عراق تا ایران ناسیونال و سایپا و ارج و خیلی از صنایع مهم توی اون دورش شکل میگیرن یا قوی میشن. ایران میشه یکی از تجربیات موفق صنعتی شدن بین کشورهای به اصطلاح اون موقع جهان سوم و شاه ایران رو و جامعه ایران رو هم به جایگاه و وضعیتی میرسونه که 14 سال بعدش همه چیز رو میشه. این داستان دهه 40، دهه‌ای که احتمالاً بهترین دهه برای زندگی ایرانیان بوده در قرن 20 و شاید چند قرن قبلش، که البته پیروزی هم هست که چندین پدر و مادر داره دیگه. یه گروهی میگن این رهبری بی‌نظیر شاهه، کسی که نمیخواد هیچ تحسینی از هیچ کار حکومت شاه کرده باشه میگه که این معجزه عالیخانی و سمیعی و اصفیا و مدیران اقتصادی دیگه است، برای شاه سعی میکنه نقش توش نبینه. برای من نکته جالب اینه که این سیستمیه که کار کرده و جواب داده با همین جغرافیا و همین مردم و همین تاریخ، البته در دنیای متفاوت، تونسته دهه خوبی رو در مسیر توسعه داشته باشه که دیگه تکرار هم نشده. خیلی به نظرم لازمه که با دقت بیشتر ببینیمش. اصلا ببینیم رئیس دولتی که معمولا دست کم گرفته میشه، نه در سیاست گذاری کلان نقشی داره چون دیگه الان همش با شاهه، نه در برنامه ریزی و اجرا که همش با وزراست و ایناست، تو هیچ کدوم اینا نیست. ما چطوری باید اینو قضاوت کنیم کارنامه‌شو؟ چطوری میتونیم دقیق تر و بهتر ببینیم؟ درسته که بار اصلی کار و اعتبارش مال بالا دستش و پایین دستشه، ولی این یعنی نقشی نداره. این در بدون چنین تسهیلگری اون وسط ممکن میشد این کار، یا اینکه اصلا بریم سراغ اختلافاتش، چون خب اختلاف هم زیاد داره، با همه عالی خانینا خیلی اختلاف داره. ولی آیا هویدا اون وسط هیچ نقشی نداشته، یا اونطوری که اصلا میگن ترمز بوده و اختلافاتش با علی خانی باعث شدی که این دوره ادامه دار نشه و اینا، یا اینکه نه، میشه یه خورده هم نگاه کرد که اگر اون موقع سیستم کار کرده، احتمالاً اجزای مختلف سیستم یه فانکشنایی رو خیلی درست و خوب انجام دادن. اینو یه خورده دقیق تر میشه دید. من نگاهم اینطوریه، با نگاه کنجکاوانه اینطوری دارم نگاه میکنم. این ویدیو داستان این بود که هویدا و ایران چه راهی رو اومدن تا در این اول دهه 40 به هم رسیدن. حالا توی یه ویدیوی دیگه داستان نخست وزیری 13 ساله هویدا رو میگیم.